به نام خدا. درود بر شما دوستان عزیز، ارادتمند. خب عزیزان، در پایان آخرین روش کسب اذن روحانی در اجابت طلسمات علوی رو میخوام بهتون آموزش بدم. دلیل عمده این که این روش رو گذاشتم آخرین روش اینه که اگر ویدیوهای قبلی رو مشاهده کرده باشید متوجه خواهید شد که این روش سخت‌ترین و البته مؤثرترین روش در اجابت طلسمات علوی شما خواهد بود. غیر ممکنه که این روش رو انجام بدید و به اوج روحانیت نرسید. عزیزان، این روش 1 سال بیشتر وقت نخواهد گرفت، اما به چنان قدرتی در اجابت طلسمات علوی شما را خواهد رساند که رو دست شما اصلا پیدا نشه. این روش در هیچ کتب پیدا نخواهد شد. این روش رو بنده خودم ابداع کردم، بسیار موثره. قبل از اینکه این 1 سال تموم شه خودتون متوجه تغییرات روحی درون خودتون خواهید شد. چاکراها باز میشه، عدم ناهماهنگی چاکراها رفع میشه. خیلی خوبه این روش. بخورچون نداره، ساعت نداره و اذن استاد نداره. با اینکه روش فوق العاده سختی اما اذن استاد نداره و بنده از همین تریبون اجازه انجام این روش رو به همه میدم. خب بریم پای تخته و روش رو برای شما توضیح بدم. خب برسیم به شروط و مراحل سخت‌ترین و البته مؤثرترین روش کسب اذن روحانی در اجابت قطعی طلسمات علوی. خب عزیزان، به مدت 1 سال این ریاضت به طول می انجامد. مدت زمان انجام این طلسم، این ریاضت 1 سال. خب به چه صورته؟ بعد از نماز صبح شما به مدت 1 سال بعد از اینکه نماز صبح رو قرائت کردید، خوندید، به پا داشتید، روی همون سجاده به سجده میرید و ذکر یونسیه رو میخونید. من براتون میخونم: لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. بعضی جاها میگن لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. هر دو صحیحه، هیچ تفاوتی در اصل معنا نمیکنه. پس به مدت 1 سال بعد از نماز صبح در حالت سجده 700 مرتبه این ذکر رو میگید. دقیقاً 700 مرتبه، نه یه دونه بیشتر نه یه دونه کمتر. شروع انجام این ریاضت اولین 1 شنبه ماه قمری باید باشه، با رعایت قمر در عقرب مثل همیشه. بعد از نماز عشا رو که خوندید پای سجاده رو به قبله، سوره جن 53 مرتبه قرائت شه. بعد از که سوره جن 53 مرتبه قرائت شد، شما میتونید یک مقدار کوچیک استراحت کنید و سپس 7 مرتبه سوره یاسین رو قرائت کنید. ولی بین این 53 یا بین اون تعداد 7 نباید فاصله بیفته، ولی بین سوره جن و یاسین میتونید یه تایم کوچیک رو استراحت کنید. پس بعد از نماز صبح 700 مرتبه ذکر لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین و بعد از نماز عشا 53 مرتبه سوره عظیم الشأن جن و 7 مرتبه سوره یاسین. نکته‌ای که در این روش وجود داره اینه که شما در مدت اون 1 سال باید از گناه دوری کنید. البته انسان باید همیشه از گناه دوری کنه. بعد از این 1 سال هم به علت اینکه شما ساحر هستید باید از گناه دوری کنید. اما با این حال این دوری از گناه در این مدت زمان خیلی اهمیتش بیشتره تا برهای دیگه. پس دوری از گناه رو هم فراموش نکنید. از این روش رو بازم میگم تو هیچ نسخه‌ای وجود نداره. بعد از پایان این 1 سال نه کسی به خواب شما میاد، نه نمیدونم لک کف دست شما میفته، نه چشتون رنگش عوض میشه، هیچ اتفاق نمیفته. فقط روحانیت شما بالا میره، اذن روحانی رو به دست میارید و طلسمات شما دیگه ردخور نخواهد داشت. انشاءالله که بتونید از این مطالب به خوبی استفاده کنید و گره از کار خودتون و دیگران باز کنید. ممنون که ما رو همراهی و پیگیری میکنید. یا